درود میگم به همه اونها که لحظه ما رو تماشا دارند، به کاربران بینت گرامی آزادی ویدیو کانال ما در یوتیوب و همه اونهایی که پیوسته در همین وقت انتظارن که موقع سرخط خبرهای تاجیکستان و جهان رو به سهم آنها میرسونیم و البته من در چند دقیقه برای شما این سرخط رو خواهم گفت و فراموش نکنید که بعد از 30 ساعت دیگر باز هم ملاقات داریم در برنامه 15 دقیقه‌ای خبری رادیو آزادی که فراگیری خبرها و گزارش‌های مهم روز است و فکر میکنم چون همیشه در این برنامه نیز ما را همراهی خواهید کرد. تقویم سازمان مسیحی را سوزاندند. خدمات گمرک تاجیکستان تصدیق کرد که هزارها تقویم یک سازمان مسیحی هنگام وارد کردن به کشور مصادره شده است. سازمان مسیحی کلیسای مسیحی مصادره شدن تقویم‌هایش را از جانب مقامات تاجیک یک عمل نادرست خوانده است. در همین حال مسئولین سازمان مسیحی کلیسای باپتیستی میگویند تقویم‌های وارد کرده آنها سوزانده و خود آنها 4000 سومانی جریمه شدند. به تاکید این سازمان مسیحی مقامات تاجیک با آنها گفتند مقدار تقویم‌های وارد کرده سازمان از تعداد پیروان این رویه بیشتر بوده است. چرا این تقویم‌ها نابود کرده شدند در برنامه خبری پیشنهاد میکنیم، یعنی بعد از 3 ساعت دیگر. به جان خود جبر نکنید. کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان میگوید با وجود هشداری آنها در مورد بد شدن هوا در چند روز اخیر ساکنان از سفر به راه دور خودداری نمی‌ورزند، در حالی که این شب و روز بنابر باریدن برف زیاد برای مثال دوشنبه چناق و دوشنبه خاروخ احتمال فرآمدن ترمه‌های بیشمار در نظر است. روز گذشته شرکت ایرس خبر داد که یک راننده ماشین با اقتدار پاک کردن راه‌ها از برف در شهرهای دوشنبه چناق در زیر ترمه مانده و به هلاکت رسیده است. در برنامه امروز باری دیگر به وضع این شهر و رانندگان و مسافران که انتظار هستند همین حالا گزارش میدیم. حق به جانب کیست؟ کمیته زبان SSR رو به پایمال کردن قاعده زبان عیبدار کرد، اما سردبیر این نشریه برعکس میگوید در نامه خود این کمیته چند مورد رعایت نشدن قاعده های زبانی دولتی را آشکار کرده است. کمیته زبان و اصلاحات تاجیکستان در گذشته با چند از شرکت های موبیلی و فروشگاه ها و طرفخانه ها نیز وارد بحث شده بود. کمیته ادعا داشت نام تعریفه شرکت های موبیلی و یا نام طرفخانه ها با معیار زبان جوابگو نیست و باید عوض کرده شود. اکنون ظاهرا مطبوعات دوری زیر سنجش این نهاد قرار گرفتند. چون و چرا این موضوع را در برنامه خبری برایتان نقل میکنیم. ازبکستان یاد دارد در تاجیکستان کارخانه استحصالی یخدان‌های ارتل را بسازد و اگر می‌خواهید این خبر را به طور مفصل بخوانید پس به www.azadi.org بروید و من شما را با خبرهای بیشتر از این از جمله درباره نشست خبری وزارت کارهای داخلی تاجیکستان که همکاران ما در آن شرکت داشتند معلومات خواهم داد بعد از 3 ساعت دیگر در برنامه خبری رادیو آزادی.